بسم الله الرحمن الرحیم. پیغمبر خدا گفته است به درستی این که فرزند آدم در شکم مادرش 40 روز همان آبی که در رحم مادر غلطیدگی هست، در بچه‌دان زن افتیدگی هست، همون آب 40 روز قرار می ایستد. هیچ تغییرات در او آب پیدا نمی شود. ثم یکون علقه، بعد 40 روز این آب رسول اکرم گفت به خون تبدیل می شود. 40 روز دیگر خون می ماند. ثم یکون مضغه، بعد 40 روز پس دیگر این به گوشپاره تبدیل یافتگی، بعد آهسته آهسته از هر موضع او اعضاهای انسان تشکیل شدن میگیرد. ببین در دوام 120 روز 40 روز آب است، 40 روز خون است، 40 روز دیگر گوشت است. 4 ماه، در دوام 4 ماه این الکی به شکل انسانی از 4 ماهگی تبدیل می‌یابد. تا 120 روزه اگر فتوای امروزه میگد اگر زن بخواهد که ابورت کند، یعنی فرزند سقط میگیم، اگر نابود کند جایز است، لیکن بعد 4 ماهگی دیگر جایز نمیشود. حکم قتل در بین پیدا میشود، همچنان که فرزند خود قتل کرده است. اینا فتوا میگد. خب ثم یرسل علیه الملک فینفخ فیه الروح. پیغمبر گفت بعد 120 روز در همین جنین، در همین فرزندی که در شکم مادر است، خداوند یک ملائکه را روان میکند که در او جان بدم. جان در وجود او فرزند داخل میشود و یکتب به اربع کلمات. به همین طفلی که در شکم مادر است 4 کلمه نویسانده میشود. خداوند امرش میکند اولا جان در وجود او داخل کن، بعد 4 کلمه را در تقدیر او کتابت کن. این 4 کلمه چیست؟ اجله، عمله، رزقه، سعید و شقی. بنویس که چند سال عمر میبیند، بنویس کدام عملها را در دنیا انجام میتد و باز کتابت کن چه مقدار رزق روزی دارد و 4م کتابت کن که اینه که از شکم مادر بیرون می شود بدبخت است یا نیکبخت. این شب کتابت کن. این یک حجت از نام خدا می گیرد، او را آمده در تقدیر همون انسان چکار میکند؟ می نویسد. خب این مطلب من از این حدیث چیست؟ وقتی که انسان دم آخرش می شود باز 5 ملائکه نزد جان گرفتن او می آید. یکمش داخل می شود، می گوید السلام علیک یا عبدالله، ای بنده خدا، سلام و رحمت خدا بر تو. اگر بنده نمازخوان و بنده خدا ترس باشد، هم تا معامله از جانب این 5 ملائک پیش از جان دادن می شود. می گفت است السلام علیکم ای بنده خدا، انا مؤکل به ارزاقک. اگرچه رزق رسانی تو خدا بود، لیکن من همون ملائکه بودم که او رزق به تو می آوردم می رساندم. فطلبت الارض شرقا و غربا فما وجدت من رزقک لقمتا. امروز من تمام روی زمین دور زدم، لیکن از رزق تو ای بنده خدا یک لقمه دیگر نیافتم. رزق تو تمام شد. بنده از جانب رزقش امیدش کنده می شود. دویمش داخل می شود. من هم تا سوال سلام می دهد. من کی هستم؟ من همان ملائکه هستم که بر نفسهای تو وابسته بودم، که نفسی تو را بیرون می بردم، درون می دراوردم. امروز هرچی که کافتم دیگر از نفسی تو دیگر نفس نیافتم. یعنی نفسهای تو هم چی شد؟ تمام شد. رزقی تو تمام شد، نفسی تو تمام شد. داخل می شود دیگرش. من
وابسته بر نوشیدن آبهای تو بودم. امروز بالای زمین دور زدم، برای نوشیدن تو یک قطره آب نیافتم. امیدت ای بنده خدا از نوشیدنم کنده شود. از نوشیدنم بنده در او حالت چی می شود؟ امیدش کنده می شود. دیگرش داخل می شود، میگوید من وابسته بر قدم های تو بودم که قدم تو را پیش می بردم، پس می بردم. با حکم خدای تو امروز بالای زمین دور زدم، لیکن در هیچ جا دیگر تو قدم زدن نمی توانی. قدم تو هم کنده شد. پنجمش میگوید من وابسته بر اجلی تو بودم، وابسته بر روزهای تو بودم. امروز هر چی که سراغ کردیم بالای زمین دیگر از حیات تو هیچ روزی نیافتم. بنده از این شنیدن اینها البته آگاه می شود که من دیگر در این دنیا قرار من، حیات من تمام شد. این ملائکایی که از اول آمدن چی ها کردن؟ ملائکی که آخر آمد چی را البته انجام داد. عبدالله ابن عمر ابن العاص میگوید کان ابی کثیرا ما یقول اینی لا اعجب من الرجل. همین عبدالله ابن عمر ابن العاص، این اون عمر نیست، میگوید من پدر داشتم، پدرم عاص نام داشت. میگفت که من تعجب میکنم، پدرش به همین عبدالله میگفت است، من الرجل الذي ينزل به الموت و معه عقل و لسان لا يسفه. دیگر از پدر میشنیدم که برای چی که همین آدمهایی را که مرگ بالاشان میآید در زمانی که زبانشان کار کردیست، در زمانی که عقلش با همراهی خودش هست، چرا که وصف نمیکنن که مرگ چگونه سخت است؟ چرا وصف نمیکنن؟ عبدالله میگه وقتی که همین پدر ما اجلش آمد، بالای سرش آمدم، گفتم پدر تو دایی میگفتی که من در مردم تعجب ده هستم که زبانهاشون کار میکرد، عقلهاشون با خودشون بود، چرا که شدت مرگ بر ما بیان نمیکنن؟ امروز بالای تو همین شدت مرگ آمده است، چرا صفت نمیکنی؟ میگه پدرم به جانب من گفت الموت اعظم من الوصف. عبدالله گفت در حقیقت من میگفتم که چرا مردم وصف نمیکند، لیکن این شدت مرگ، بزرگی مرگ از وصف کردنم بالا بوده است. این را وصف کردن نمیشید است. ولکن سأوصف منه شیئا. لیکن عبدالله من بر تو کمی از این را بر تو بیان میکنم که شدت مرگ چگونه من حس میکنم. حضرت چی گفتن علی کتف جبل الرزوه. الحال گفت عبدالله من حس میکنم که من نمیدانم که بالا همین کتفی من همون کوی رزوان هست یا نه، لیکن حس کرده ایستادم که همون کتفی من ده یک کوی کلانی که در پهلوی خانه داریم بالای کتفی من است. من کتف ما جمانده نمیتونم. من همتا تصور کردیستم. و دویم چیزی که حس میکنم الروح تخرج من ثقب الابره. همون پلوشی سوزن میگه ما و شما، آیا همون سوراخی سوزن گفت دیده عبدالله؟ حس میکنم که نفس من فقط به همون سوراخی برآمده است. چنان یک مشکلاتی بالای من آمده است که همین شدت مرگ همتا حس کردم. بالای کتفم یک کوی هست و نفس من به مثل همون سوراخی سوزن میبراید. و فی جوفی در شکمم باشد شوکتون اوسج. در داخل همین روده های من حس میکنم که بوته خار مرغیلان داخل است که هر یک رگ مرا او میخلاند. همچنان گو حس میکنم. و دیگر وصفی که بر تو کنم گو عبدالله این است که من در همین زمینی که خوابم، الحال زمین آسمان در بالای من نزدیک آمده است. فکر میکنم که بین این الحال من جقیده میشم. آیا همتا هست؟
عبدالله که میفهمید اینها یعنی علاقه در بگیم یک خیالات این بنده، علاقه در روح این بنده گذشته سای، خدا هم تا شدت مرگ به بنده هم تا ایشان میداد، اگرچه چشم انسان او را نمیدیند.